امشب در 24 بشار اسد در دوراهی غرب میان جمهوری اسلامی میگه آمریکا برای خاورمیانه نقش جدیدی داره. همزمان با اعزام نیروی کمکی از عراق به سوریه، آمریکا و امارات میگن اگر دمشق از تهران فاصله بگیره تحریم‌ها رو برمی‌دارن. قانون باید ابلاغ بشه. قانون که ابلاغ شد باید اجرا بشه. کم داره. در واکنش به موج انتقادها به قانون حجاب اجباری، رئیس قوه قضاییه ایران میگه باید اجرا بشه. و جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا برخلاف قولش رسما پسرش هانتر رو عفو کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با پیشروی شورشیان مخالف بشار اسد در استان حما، رویترز و حارس از اعزام شبه نظامیان تحت حمایت ایران از عراق به سوریه خبر دادند. سخنگوی ارتش اسرائیل هم تعداد این نیروها رو 10 نفر اعلام کرده. در واکنش، هشت شعبی عراق با تکذیب اعزام نیرو به داخل سوریه اعلام کرده نیروهای این گروه فقط به مرزهای عراق با سوریه اعزام شدند. همزمان با این تحولات، رویترز به نقل از 5 منبع مطلع گزارش داده که آمریکا و امارات متحده عربی پیش از آغاز حملات اخیر شورشیان به بشار اسد پیشنهاد دادند در صورت قطع همکاری با جمهوری اسلامی و توقف ارسال تسلیحات به حزب الله تحریم‌های سوریه را تمدید نکنند. این در حالیه که مسعود پزشکیان در صحبت تلفنی با ولادیمیر پوتین گفته تروریست‌ها در سوریه با حمایت اسرائیل منطقه را بی‌ثبات کردند. بشار اسد هم در تازه‌ترین واکنش آمریکا و متحدانش را به تلاش برای ترسیم نقشه جدیدی از خاورمیانه متهم کرده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، برای آمریکایی هم شرایط بسیار پیچیده‌ای به وجود آمده. از یک طرف گزارش شده که قبل از این موج جدید حملات به بشار اسد پیشنهاداتی داده بودند که بیا تحریم‌ها رو برداریم به کمک بعضی متحدان منطقه مثل امارات. و حالا در موقعیتی قرار گرفتن که حتی بعضی از کسایی که ممکنه تئوری توطئه داشته باشن انگشت اتهام رو متوجه آمریکا می‌کنن در مورد این حملات اخیر. همینطور شرایط بسیار دشوار و پیچیده است برای ایالات متحده، مشخصاً به این خاطر که نیروهایی که الان در داخل سوریه علیه اسد ممکنه یا بجنگن یا موضع‌گیری داشته باشن، نیروهایی نیستند که در زیر یک چتر ایالات متحده بخواد از اونها حمایت بکنه. یک دردسر تازه در واقع میشه گفت که برای ایالات متحده الان مجدداً در منطقه ایجاد شده. رویترز یک گزارش اختصاصی رو منتشر کرده، با چندین دیپلمات صحبت کرده از کشورهای مختلف، از لبنان، از سوریه، از اسرائیل، و این گزارش مبنی بر این هست که پیش از این در گذشته قبل از اینکه این تحرکات تازه زمینی رو ما در یک هفته اخیر در سوریه شاهد باشیم، ایالات متحده و امارات متحده عربی با هم صحبت کردند راجع به اینکه الان که داره موعد انقضای تحریم‌های آمریکا علیه سوریه فرا میرسه، میشه از این شرایط استفاده کرد، با اسد صحبت کرد و او رو راضی کرد تا مواضع خودش را از جمهوری اسلامی دور بکنه. در زمان آقای اوباما تحریم‌های بسیار گسترده علیه بشار اسد و دولت سوریه وضع شد. این تحریم‌ها مثل بقیه تحریم‌هایی که ایالات متحده وضع می‌کنه یک موعد انقضایی دارند که رئیس جمهور باید اون حکم اجرایی رو هر بار که اون موعد انقضا فرا میرسه امضا بکنه. این زمان برای سوریه 18 روز دیگه است. صحبت‌های پیش از این انجام شده که الان زمان مناسبی هست که بخوان اسد رو از جمهوری اسلامی دور بکنن، با توجه به تحولاتی که روی زمین داشت رخ میداد با حزب الله لبنان. و در جایی هم گفته شده که این طرح به نظر میرسه، این تایید شده نیست، که از سمت اسرائیل به ایالات متحده در واقع این طرح پیشنهاد شده. اما با اتفاقاتی که در این چند روز افتاده هنوز روشن نیست که موضع ایالات متحده چه خواهد بود. زمانی که این تحولات رو ما شنیدیم در انتهای هفته گذشته، ایالات متحده بیانیه منتشر کرد، گفتش که این گروه تحریر حیات تحریر الشام رو یک گروه تروریستی مینامه و هیچ دست و نقشی هم در این میان نداشته. یعنی در واقع ایالات متحده آمد انکار کرد همه چیز رو که من اصلا در این ماجراها و این تحولات دست داشتم. اما اگر نگاه بکنیم به حرفای بشار اسد که خودت هم بهش اشاره کردی، او میگه که کشورهای غربی مشخصا اسرائیل و ایالات متحده در پی این هستند که نقشه سوریه رو تغییر بدن. جاها و مواضعی که این
نیروها تونستن در شرایط فعلی به دست بیارن، از دست نیروهای اسد بگیرن، در شمال غرب سوریه بوده. این در حال یعنی نقاطی که نزدیک به ترکیه است، ولی آقای اسد اشاره به آقای اردوغان یا مواضع ترکیه نمیکنه. این در حالیه که اگر جایی بخواد مد نظر ایالات متحده باشه، همون بخش‌هایی است که دیرالزور هست، المیادین هست، ابو کمال هست، جاهایی که اتفاقا ما شنیدیم شب گذشته جمهوری اسلامی نیروهای تحت حمایت خودش رو مشخصا از لشکر فاطمیون، مشخصا از نجبا، از بدر فرستاده داخل سوریه. در رابطه با اسرائیل هم اگر جایی از خاک سوریه بخواد مد نظرش باشه، بخش‌های جنوب غربی هست، بخش‌های مربوط به بلندی‌های جولان هست. اما اینها نظراتی است که آقای اسد داشته در صحبت با مسعود پزشکیان اینها رو مطرح کرده. مسعود پزشکیان هم در یک تماس تلفنی دیگه با آقای پوتین صحبت کرده و این دو نفر، آقای پوتین و پزشکیان، در شرایط فعلی بسیار نامشون اهمیت داره در رابطه با شرایط سوریه، چون دو کشوری هستن، جمهوری اسلامی و روسیه مشخصا کشورهایی هستن که حامی درجه یک اسد بودن در جریان جنگ داخلی در دهه گذشته و الان در شرایطی که هستیم. اون چیزی که اینجا در ایالات متحده مشخصا رخ خواهد داد حقیقتا روشن نیست که ایالات متحده در این دو نیرویی که الان دارن در خاک سوریه در بخش‌های شمالی با هم روبرو هستن، یعنی نیروهای دموکراتیک سوریه از یک طرف و حیات تحریر الشام از طرف دیگه، میخواد چه بکنه. برخی از این نیروها مشخصا نیروهای کرد SDF رو ایالات متحده ازش حمایت میکنه، از اون طرف اون گروه رو تروریستی اعلام میکنه. همه اینها رو هم در نظر داشته باشیم که آقای درمر وزیر امور استراتژیک اسرائیل الان فرداد به ایالات متحده آمده، الان در واشنگتن قراره با آقای بلینکن صحبت بکنه، قراره به مارالاگو بره و یکی از محورهای صحبت‌هاش هم ایران خواهد بود و ایرانی که الان داریم می‌بینیم پاش داره در سوریه هم خیلی بیشتر از چند ماه گذشته باز میشه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در وزارت خارجه آمریکا. غسان آشور تحلیلگر مسائل خاورمیانه و جهان عرب از بوستون و امید معماریان روزنامه‌نگار از بیروت با ماست. آقای غسان آشور، پیش از هر چیز برای ما اول تشریح بکنید که چه اتفاقی روی زمین رخ داد که دوباره این گروه‌ها قدرت گرفتند و الان جای مثل حلب رو به محاصره کامل درآوردن. شبیه اون اتفاقی افتاد که در سال 2014 وقتی نیروهای داعش وارد موصل شدن، در واقع نیروهای ارتشی عراق اون موقع و الان سوریه در این موقع نه تنها به نظر میاد که آمادگی جنگ رو نداشتن و در واقع به نوعی فکر میکردن که در وضعیت آرامش دائم قرار دادن، بلکه اینها حتی باوری هم به رهبرانشون ندارن. یعنی سربازانی که در خط مقدم هستن، اینا برای افسرانی که اصولاً به اینها باور ندارن نخواهند جنگید و افسران هم برای رژیمی یا برای رئیسی که بهش باور ندارن نخواهند جنگید. و همین اتفاق هم افتاد که حلب بدون حتی اینکه درگیری قابل توجه اتفاق بیفته، بدون درگیری این نیروها وارد شدن. در واقع این نیروهایی که حضور داشتن قدرت این رو داشتن اگر اینها در واقع رهبری درست داشتن، اگر فرماندهان اینها و همچنین رهبری سیاسی کشور اینها اگر به اینها اعتماد داشتن، میتونستن حداقل کنتر بکنن ورود نیروها رو، اگر نه کاملا جلوشون رو بگیرن. اما به خاطر اینکه این عدم باور به رهبرانشون دلیل اصلی فکر میکنم این هستش که اینها با این سرعت نیروهای در واقع نیروهایی که مخالف رژیم هستند، بسیاری از اینها تندروان اسلامی هم هستند و به خاطر همین هم هست که تونستن به سرعت وارد این مناطق بشن. آقای معماریان، تنها چیزی که به گمانم خطرناکتر از بشار اسد و جمهوری اسلامی برای غرب و اسرائیل هست، قدرت گرفتن گروه‌های اسلامگرایی به جای بشار اسد سکولار هست در سوریه. در موقعیت بسیار دشواری الان غرب قرار گرفته. به نظرتون چه کار خواهند کرد در این شرایط پیچیده؟ موقعیت بسیار دشواری هست از این جهت که در طی سال گذشته اتفاقی که افتاد این هستش که اسرائیل به همراه آمریکا و متحدانشون تونستن که به هر حال بازوهای جمهوری اسلامی در منطقه رو بتونن که غیر فعال بکنن یا فعالیتشون بسیار اندک بکنن، فلج بکنن. در برخی موارد مثل حماس کسی فکر نمی‌کرد یک سال پیش که وضعیت حزب الله یک سال بعد در واقع در چنین جایی باشه، رهبرشون حسن نصرالله کشته بشه، کاملا زمینگیر بشه
باشن، از نظر نیروهای نظامی، از نظر به هر حال مناطقی که در کنترل خودشون دارن در جنوب لبنان. و خب اول رفت به سمت حماس اسرائیل، بعد رفت به سمت حزب الله. مشخص هستش که برای اینکه ایران تضعیف بشه، برای اینکه این حلقه ارتباطی رو قطع بکنه و از اینکه بخوان که این نیروهایی که با این هزینه در واقع تخریبشون کرده بخوان که بازسازی مجدد بکنن، مهمترین مسئله الان حلقه دمشق هست. و در طی ماهای گذشته ما دیدیم این گزارشی که منتشر در خصوص این که امارات و ایالات متحده حتی پیشنهاد کردن که تحریم‌های اسد رو بردارن به شرط اینکه اسد از ایران فاصله بگیره. نشون دهنده این هستش که به هر حال سوریه نقش جدی رو بازی میکنه. اینکه عراقچی میره سوریه و پزشکیان در خصوص این مسئله با پوتین صحبت میکنه، نشون دهنده این هستش که جمهوری اسلامی بسیار نگران هستش که این سیاست استراتژی به هر حال مقاومت خودش با از دست رفتن سوریه کاملا از هم بپاشه. یعنی الان از هم پاشیده ولی کاملا دیگه از بین خواهد رفت. بنابراین این مسئله رو داشته باشیم که تصویر بزرگتر ماجرا هست و حالا این حمله که صورت گرفت توسط گروه‌های اسلامی افراطی که به هر حال کمتر افراطی هستن نسبت به آیسیس اینا، ولی به هر حال گروه‌های افراطی هستن و از این جهت مسئله رو پیچیده کرده و مشخص نیستش که در طی مثلا روزهای آینده وضعیت توازن قوا و اینکه به هر حال قدرت‌های بزرگ مثل ایالات متحده و قدرت منطقه‌ای کدوم سمت وای میسن. با توجه به اینکه به هر حال ما می‌بینیم که امارات در طی سال گذشته رابطه‌اش رو با سوریه بسیار بهتر کرده بود و امید داشت که به هر حال بتونه که از این مسیر یک فاصله ایجاد کنه بین اسد و ایران و اسرائیل. یعنی به هر حال این مسئله یک جو خاتمه بده، ولی به هر حال به نظر میرسه که این حمله و پیشروی‌هایی که توسط این گروه انجام شده باعث شده که این معادلات حداقل در حال حاضر یک خورده مسکوت بمونه، یه خورده با احتیاط عمل بکنن، ببینن که توازن قوا در سوریه داره به چه سمتی حرکت میکنه. آقای آشور، موقعی که دور اول درگیری ها در سوریه شروع شد، خب گروه های آزادی خواهی هم در سوریه بودند که برخلاف بشار اسد داشتن مبارزه میکردن. به مرور که جنگ داخلی بالا گرفت دیدیم بسیار از گروه های افراطی عمدتاً سنی هم نقش بازی کردن که شاید دشمن های بزرگتری حتی برای غرب باشن. الان که دوباره شرایط داره پیچیده میشه در منطقه، فکر نمی‌کنید اتفاقا شاید غربی ها برای اینکه بتونن جلوی نفوذ بیشتر جمهوری اسلامی و روسیه رو بگیرن، بتونن اتفاقا دست کمک به سمت دولت بشار اسد دراز کنن؟ من اینو میخوام بگم که اصولا دفعه قبل هم که در واقع داعش و قبل از اون القاعده در سوریه و حتی در عراق فعال بودن، کشورهای مختلف بر اساس منافعشون در اون لحظه تصمیم گرفتن و بعضا از اینها حمایت کردن. یعنی ترکیه حامی اصلی این گروه‌های تندرو بود، قطر و حتی امارات که الان رابطه خوبی با رئیس جمهور سوریه داره، اینها در واقع حتی آمریکایی‌ها به طور غیر مستقیم از گروه‌های مختلف تندرو در سوریه حمایت کردن با امید اینکه بعد از اینکه رژیم ساقط بشه بیان مثلا در اونجا نفوذ بیشتری داشته باشن و اینها رو کم کم از قدرت دور بکنن. و این الان هم این ترسی که وجود داره که اینها تندرو هستن، احتمالاً ترس زیادی در بین غربی ها نیست، به خاطر اینکه اصولاً اگر اینها بتونن رژیم رو در سوریه در دمشق ساقط بکنن، این پیروزی بزرگتری برای مثلا آمریکا و اسرائیل خواهد بود و بعداً احتمالاً بتونن با این تندروهای اسلامی درگیر بشن. اما اینکه الان آمریکایی ها بیان از اسد حمایت بکنن، اصولا این صحبتی که میشنویم، من چند ماهی هستش دارم میشنوم که آمریکایی ها و غربی ها به طور کلی پیشنهاد میکنن که به اسد که اگر دور بشه ما بیایم با شما همکاری بهتری و نزدیکتری داشته باشیم. این شایعات مطرح شد به خاطر اینکه آقای اسد موقعی که اسرائیلی ها به لبنان حمله کردن و رهبران حزب الله رو میکشتن واکنشی نشون نداد و اصولا حتی صحبت زیادی هم نکرد و به خاطر همین هم بود که شنیده میشد که احتمال زیاد این به خاطر این هستش که میخواد خودش رو از در واقع ایران و حزب الله تا حدودی دور بکنه و ببینه که آیا میتونه با غربی ها اینجا نزدیک بشه. الان که اسد تحت فشار از طرف شمال هستش و نیروهای شورشی تندرو به طرف مرکز کشور و به طرف مرکز قدرت اسد دارن حمله میکنن، در این مقطع در واقع احتمالش بسیار کم هست که بیاد به این حرفا گوش بده، به خاطر اینکه اصولا بدون حمایت روسیه و ایران امکان مقاومت در
در برابر اینها نخواهند داشت و در واقع گروه‌های دیگری هم سر در خواهند آورد اگر حمایت ایران و روسیه را از دست بده. و ببین این صحبت که وجود داشت قبل از این حمله، الان که حمله انجام شده و مناطق شمالی کشور را، شمال غرب کشور را رژیم اسد از دست داده، احتمال زیاد این قضیه برای اسد منتفی هستش و تا وقتی که وضعیت جبهه جدید مشخص نشه، اون جایی که در واقع جبهه وجود داشت شمال شهر حلب بود، الان وضعیت جبهه جدید مشخص نیست، دو گروه در حال جنگ با هم هستن. اگر این خط مقدم دوباره مشخص بشه و ببینیم کجا در واقع میتونه اسد جلوی اینها رو بگیره، در اون مقطع دوباره ممکن هستش به فکر این بیفته که به نظر میاد که اگر به غرب نزدیک بشیم و از ایران دور بشیم بهتره. اما تا وقتی که جنگ ادامه داره و اون خط مقدمی که درش دو طرف در واقع دیگه نمیتونن از همدیگه زمین بگیرن، تا اون مشخص نشه، احتمالاً اسد با ایران و سوریه در کنارشون خواهد بود. آقای معماریان، و این دست دراز کردن به سمت تهران و مسکو به این معنی است که بعد امتیازات مهمی هم به اونها بده؟ به خصوص در مورد ایران میدونیم که تنشاش با اسرائیل خیلی زیاد هست. چقدر فکر میکنید آقای اسد حاضر باشه که به خاطر مبارزه با گروه‌های اسلامگرای افراطی زمین کشورش رو باز بکنه برای جولان دادن جمهوری اسلامی در مقابل اسرائیل؟ به هر حال بدون روسیه، همونطور که اشاره شد، بدون روسیه و کمک‌های جمهوری اسلامی اساساً تا همین جاش هم بشار اسد نمیتونه در قدرت باقی بمونه. در سال 2016 که اسد به آلپو حمله کرد، 80% در واقع نیروهایی که وجود داشتن برای حمله به شهر و اینها نیروهایی بودن که توسط شبه نظامیان طرفدار ایران بودن یا ایرانی بودن که حمله کردن و از نظر هوایی هم خب روسیه حمایت هوایی رو انجام میداد و بنابراین حتی در اون جنگ هم ما می‌بینیم که به هر حال بدون کمک روسیه و بدون ایران هیچ کاری نمیتونست بکنه بشار اسد و الان هم در وضعیت بسیار ضعیفی هست و همین هستش که باعث میشه که در واشنگتن و در پایتخت‌های منطقه بیمناک باشن نسبت به اینکه واقعا چه اتفاقی خواهد افتاد، چون که نه اسد الان اسد سال 2016 هستش و نه ایران به هر حال سالهای گذشته که بخواد که بتونه به اون گستردگی که کمک میتونست بکنه به اسد الان وارد ماجرا بشه، درگیر بشه و بخواد کمک بکنه. روسیه هم به همین مقدار میشه گفتش که با توجه به مشکلاتی که در اوکراین داره و مسائلی که اونجا دست پنجه نرم میکنه تمرکزی روی سوریه نداشته و همین دلیل هم باعث شده که این اتفاقات بیفته. بنابراین مشخص هم نیست که واقعا دولت پزشکیان در چه جایی باشه، حکومت جمهوری اسلامی در چه موقعیتی باشه از نظر نظامی، از نظر اقتصادی، که بخواد واقعا بتونه واقعا این مشکل بزرگ رو برای بشار اسد حل بکنه. چون به هر حال ورود ایران به این مناقشه باز میتونه که تبعات جدی‌تری برای جمهوری اسلامی داشته باشه و اون مسیری رو که فکر می‌کردن در طی هفته‌های گذشته، ماه‌های گذشته می‌خوان مثلا امتحان بکنن که یه خورده نزدیک‌تر بشن به غرب، باب مذاکره رو باز بکنن در خصوص مسئله هسته‌ای و موارد دیگه، اونم کاملا میبره به جاده خاکی. بنابراین تصور این که اسد واقعا بتونه که کمک قابل توجهی دریافت کنه که بتونه که با این حملاتی که توسط گروه مختلف انجام میشه مقابله بکنه دشوار هست، چون نه روسیه در اون موقعیت هست که بخواد این کار انجام بده، هرچند برایشون از نظر استراتژیکی بسیار مهم هست، نه ایران با توجه به خسارتی در سال گذشته بهش وارد شده. ممنونم از هر دوی شما آقایان. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، و غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه و جهان عرب از بوستون ماساچوست. اسکات لوکاس، استاد سیاست ایالات متحده و بین‌الملل در مؤسسه کلینتون از ویکلو در ایرلند هم به ما پیوسته. آقای لوکاس، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. در دور اول شروع جنگ داخلی سوریه، غربی‌ها به طور خاص از دولت بشار اسد حمایت نکردند، از گروه‌های مخالف او حمایت کردند در مواردی و دیدیم که چه سرنوشتی متوجه این کشور شد. عملاً بخش زیادی از کنترل سوریه به دست روسیه افتاد و تا اندازه زیادی هم جمهوری اسلامی. الان که دوباره به نظر میرسه دژاوویی صورت گرفته، باز همین اتفاق داره میفته، به نظرتون غربی ها کجا ایستادن و کجا باید بایستن؟
فکر می‌کنم خیلی از دولت‌های غربی در حال حاضر غافلگیر شدند از سرعت تحولات در شمال غرب سوریه. بنابراین خیلی سریع دارن دوباره وضعیت رو ارزیابی می‌کنن و دلیلش اینه که و شاید بیننده‌های شما این براشون عجیب باشه، ولی کشورهای مثل آمریکا یا اروپایی‌ها در کانون رخدادهای کنونی نیستند. به عنوان مثال موضع اصلی آمریکا اینه که اگرچه علیه ایران هست و همزمان علیه ایران هست، داره از کردها در شرق سوریه حمایت میکنه و میخوان که اطمینان حاصل کنن که این گروه‌های کردی تحت تهدید نیروهای ضد اسد در شمال غرب نباشن یا تحت تهدید رژیم اسد نباشن. میخوان از این مواضع کردها حمایت کنن. البته خب این منطقه‌ای که میخوان از طریق اون ایران رو هم مهار کنن. قدرت‌های اروپایی اصولاً تلاش کردند که اسد و ایران رو همچنان از نظر اقتصادی مهار کنند، ولی واقعاً قدرت یا حضور نظامی البته در داخل سوریه ندارند. کشور اصلی که الان به اعتقاد من باید از نزدیک بهش نگاه کنیم و دنبالش کنیم ترکیه است، برای اینکه ترکیه داره از شورشیان ضد اسد که این تصرفات سریع رو به دست آوردن حمایت میکنه و سالهاست که چنین کرده. منطقه ادلیب، استان ادلیب و بخش‌های از استان حلب رو اینها در اختیار داشتن. بنابراین این الان ترکیه است، نه اروپا نه آمریکا که اهرم قابل توجه اینجا داره تا بتونه به این شورشی‌ها احیانا کمک کنه که بیشتر پیشروی کنن یا اینکه وارد مذاکره بشه به همراهی کشورهای مثل روسیه و ایران. ترکیه به نظرتون به دنبال چه هست اگر واقعا چنین حمایتایی که مدعی میشه، ادعا میشه داره انجام میده از گروه‌های مخالف اسد؟ فکر میکنم اهداف متعددی داره دولت اردوغان. یکی، ترکیه خب الان یک قدرت اقتصادی است در شمال غربی سوریه. بخشی از یک حوزه به اصطلاح ترکیه بزرگ رو تشکیل دادن که برای سالها در آرزوش بودن. نکته دوم البته که اونها میخوان و میخواستن که جنبش کردهای سوریه در شمال شرق این کشور رو مهار کنن، برای اینکه از نظر اردوغان اونها بخشی از شورش و جنبش کردهای ترکیه یا PKK هم هستن. و نکته دیگر این که خب اردوغان میخواد که به عنوان یک میانجی قدرت و یک مرد پرنفوذ در کل خاورمیانه دیده بشه. و نکته بعدی اینه که ترکیه طبیعتاً الان خانه بیش از 3.5 میلیون آواره سوری است که سالهاست الان اونجا اسکان داده شدن و خب این مسئله بوده که هنوز از نظر داخلی در سیاست داخلی ترکیه حساسیت برانگیز شده، تنش‌های زیادی رو ایجاد کرده و اردوغان میخواد که این آوارها به سوریه برگردن و خب اگر یک منطقه وسیع در اختیار اپوزیسیون اسد باشه در شمال غرب سوریه، میتونه این آوارها رو به اونجا پس بفرسته. بشار اسد ادعا میکنه که غربی‌ها به دنبال ترسیم نقشه جدیدی در خاورمیانه هستند. چه هست به نظرتون اشاره او؟ خب بشار اسد همیشه گفته که قدرت‌های غربی هستند که مقصر هستند، به جای اینکه بخواد حاکمیت و حکومت خودش رو که منجر به طغیان و شورش مردم سوریه شده ملامت کنه. طبیعتاً او میخواد که بر سر قدرت باقی بمونه در دمشق و حربش اینه که بیاد بگه آره این غرب که از اسرائیل در غزه حمایت میکنه و غرب که از اسرائیل علیه لبنان حمایت میکنه و غرب و باز اسرائیل هستند که علیه من در سوریه دست به یکی کردن. این در واقع پروپاگاندایی است که همسو هست با صحبت‌های کرملین و جمهوری اسلامی. آیا واقعا اسد رو میشه اینجا قربانی حساب کرد؟ او مقصر ویرانی‌ها و کشتارهای بسیاری در کشور خودش بوده. ممنونم از شما اسکات لوکاس، استاد سیاست ایالات متحده و بین‌الملل در مؤسسه کلینتون از ویکلو در ایرلند.
در ادامه واکنش‌ها به قانون عفاف و حجاب، نسرین ستوده و صدیقه وسمقی در بیانیه مشترک اون رو قرون وسطایی و نمایشی مضحک خوندن و هشدار دادن در صورت لغو نشدن این قانون از حق مدنیشون برای اعتراض در عرصه عمومی استفاده میکنن. در میان مقامات هم علی لاریجانی مشاور علی خامنه‌ای گفته این قانون فقط روی کاغذه و نمیتونه جامعه رو قانع کنه. معصومه ابتکار معاون سابق امور زنان هم اون رو اعلام جرم علیه نیمی از مردم ایران دونسته. این مخالفت‌ها در حالیه که غلام حسین محسنی اژه‌ای رئیس قوه قضاییه در نشست مشترک با نمایندگان مجلس وضعیت فعلی حجاب رو در ایران کاملا نادرست و بر اجرای این قانون تاکید کرده. این مسئله عفاف و حجاب امروز بدون تردید چیزی است که در بعضی از خیابون‌های من شما بگید شما مسئول هستید، یعنی من مسئول هستم، قبول دارم، سهم خودم را قبول دارم. این مسئله به این وضعی که هست به هیچ وجه با هیچ منطقی درست نیست. خب بالاخره باید برای این فکر داشته باشیم. خب قانونی وضع شده، قانون باید ابلاغ بشه، قانون که ابلاغ شد باید اجرا بشه. کم داره، کاستی داره، اشکالی نداره. نمیگیم وحی من منزل هست. اگر کم داره، کاستی داره، اصلاحی هم داره، باز خود نمایندگان محترم مجلس میتونن اصلاح بکنن. مهدی گلرو فعال سیاسی از مالمو سوئد با ماست. خانم گلرو، این همه هزینه داد جمهوری اسلامی، بعد از این انتخابات هم خب رای دهنده‌ها نشون دادن که چه روی کردی دارند، کلی دردسر بین‌المللی هم جمهوری اسلامی داره. چرا اینقدر دوباره این قانون حجاب اجباری رو روش دارن پافشاری میکنن؟ تنها جاییه که میتونه همچنان قدرت نمایی بکنه، یعنی تو عرصه های دیگه شما در نظر بگیریشه، در عرصه بین المللی که دیگه واقعا قدرتی براش نمونده، از اون نیروهای نیابتیش تا همه در واقع زورآزمایی که تو این 10 سال اخیر به ویژه داشته برای اینکه قدرت‌های نیابتیش افزایش داده بوده. و از لحاظ داخلی هم شما می‌بینید که همه بحران‌هایی رو که باش داره دست و پنجه نرم می‌کنه، بحران اقتصادی، سیاسی، بحران مشروعیت، همه اینها جایی هستش که هیچ کاری در توانش نیستش که بکنه فقط برای اینکه بگه که من همچنان هستم و فروپاشی جمهوری اسلامی اتفاق نیفتاده. تنها کاری که میتونه بکنه اینه که برگرده به قرون وسطا و تو شرایط قانونی رو تعیین بکنه که بگه من همچنان حضور دارم، میتونم این قانون رو عملی بکنم و البته که اون 1% بسیار بسیار کمی اما باورمند به اسلامی که جمهوری اسلامی در واقع اون رو تبلیغ میکنه و خود جمهوری اسلامی خوشحال باشن از اینکه خب اگر که ما اقتصاد به فنا رفته، اگر که هیچ آزادی وجود نداره، اگر بچه‌هامون معتاد هستن یا سر کار نمیتونن برن، اما ما رفتیم تجمع کردیم، گفتیم که باید قانون گذاشته بشه، گفتیم که مخالف هستیم با حجاب و حالا جمهوری اسلامی و مجلس اومده به همین کار کرد. در واقع نماینده‌هایی که الان تو مجلس هستن نماینده همون افرادی هستن که خوشحال میشن از همچین قانون گذاری. اگر این قانون همینطور پیگیری بشه چه تأثیری روی زمین به نظرتون خواهد گذاشت؟ الان میشنویم که در نقاط مختلف ایران گشت ارشاد تا اندازه زیادی مثلا برچیده شده. آیا دوباره شاهد حضور گشت ارشاد و بگیر و ببندهای جدید خواهیم بود؟ این مسئله الان توی این قانون خیلی فراتر از گشت ارشاده. یعنی توی گشت ارشاد توی خیابون میگرفتن، برخورد خشن میکردن، بازداشت میشد. اما توی این قانون دیگه به طور مشخص حجاب اولا که داره طبقاتی میشه، یعنی میگه که اینقدر پول باید بدی، مثل جزیه که در صدر اسلام وجود داشته. من فکر میکنم شدیدترین چیز اگر بخوایم که الان در مورد حکومت اسلامی که در ایران هستش با حکومت اسلامی در صدر اسلام بگیم، میتونیم اینو مشابه جزیه در نظر بگیریم که کسانی که باور نداشتن به اسلام برای اینکه دارن تو اون کشور زندگی میکنن باید پول بدن، وگرنه در غیر این صورت باید یا زندانی بشن یا مجازات بشن یا در صدر اسلام میخوان تبعید بشن و در واقع اون قلمرو خارج بشن. الان هم جمهوری اسلامی داره همین کارو میکنه و عده‌ای که ممکنه که یک به هر حال یک بخشی هستن که بتونن این مجازات ها رو بدن، بتونن این جزیه رو بدن که خب مسئله براش نداره. اما بخش دیگه تمام زنانی هستن که علاوه بر همه خشونت‌هایی که داشتن تجربه می‌کردن، بار مضاعف مالی هم بر اونها خواهد رفت. جمهوری اسلامی خودش میدونه که با کارهایی که کرده به ویژه در خب متاسفانه به نظر میسه که ارتباطمون فقیرتر و طبقه زیر متوسط. خانم گلرویی برای لحظاتی صداتون از دست دادیم.
خواهش می‌کنم. بله، و در واقع جمهوری اسلامی با سیاست‌های اقتصادی که داشته بخش زیادی از مردمی رو که در طبقه متوسط بودن اونها رو سوق داده به سمت طبقات فرودست و فقیرتر و توی همچین شرایطی در واقع زنان هم به لحاظ طبقاتی دارن تحت فشار قرار میگیرن. برای شکلی که میخوان لباس بپوشن مجبور هستن که یک تاوان مادی هم بدن و در کنارش از بسیاری از مسائلی که میتونن درش باشن هم محروم میشن. عرصه‌های اجتماعی از اونها بیشتر از قبل گرفته میشه. به معنی واقعی یک نوع آپارتاید در ایران در حال به وقوع پیوستن هست در مورد زنان که بسیاری از حوزه‌هایی رو که زنان میتونن درش حضور داشته باشن در خیابون و در عرصه اجتماعی رو داره از زنان میگیره و بیشتر از هر زمان دیگه قانونگذاری هست که بر اساس جنسیت، همونطوری که در آفریقای جنوبی بر اساس نژاد بود، این بار هم بر اساس جنسیت. جمهوری اسلامی قوانین رو داره در نظر میگیره که بیشتر از هر زمانی فشار میاره بر زنان ایرانی. میتونیم این رو بگیم که بله، همچنان زنان مقاومت میکنن، همچنان نافرمانی مدنی میکنن، اما این رو هم باید در کنارش به یاد داشته باشیم که چه میزان فشار روانی و چه میزان آزاری رو زنان قرار تحمل بکنن برای اینکه این قانون رو بخواد جمهوری اسلامی حتی حداقلی بخواد عملی بکنه بهش. اینکه زنان مقابله میکنن و نافرمانی مدنی میکنن یک بحثه، اما این میزانی که دارن آزار میبینن هم بحث دیگه. ممنونم. مهدی گلرو، فعال سیاسی از مالمو. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا رسما پسرش هانتر بایدن رو عفو کرد. آقای بایدن در بیانیه گفته که پسرش ناعادلانه هدف پیگرد قرار گرفته بود. هانتر بایدن در حالی مشمول عفو بی‌قید و شرط پدرش قرار گرفته که پیشتر در پرونده مالیاتی و همینطور اتهام مالکیت اسلحه در حال مصرف مواد مخدر مجرم شناخته شده بود. جو بایدن و اطرافیانش پیش از این بارها گفته بودند هانتر بایدن مورد عفو قرار نخواهد گرفت. من به پسرم هانتر بسیار افتخار میکنم. او بر اعتیادش غلبه کرده است. او یکی از باهوشترین و شریفترین افرادی است که میشناسم. من تصمیم گرفتم که هیچ کاری انجام ندهم. گفتم که بر رأی هیئت منصفه احترام میگذارم و آن پایبند خواهم بود و او را عفو نخواهم کرد. من از طرف رئیس جمهور میگم او تصمیمش رو گرفته و پسرش رو عفو نمیکنه. بیش از این چیزی نمیگم. امکان داره رئیس جمهور نهایتاً پسرش رو عفو کنه؟ نه، همین الان گفتم نه و جوابتون رو دارم. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای آرامش، این میزان دروغ شگفت‌آوره نه؟ نه، در عالم سیاست اصلا و ابدا اینقدر هم شگفت‌آور نیست. کاری که آقای ترامپ نظر میخوام آقای بایدن کرد، انقدر عادت داریم بگیم ترامپ، آقای بایدن کرد به نظر من کار خیلی خلاف عرف بود، اما خلاف قانون نبود. چرا میگم خلاف عرف؟ موقعی که شما یک کمپینتون رو کلا میذارید بر اساس مثلا دفاع از قانون و میگویید فلان رئیس جمهور خاطی بوده، قانون رو شکسته، نمیدونم چندین و چند بار محکوم شده، ترامپ عرض میکنم، و تمام حملات کمپین انتخاباتی خودتون و حزبتون رو اون میگذارید و بعدم 2-3 بار قول میدید. آقای بایدن چند بار قول داد که فرزند خودش رو عفو نمیکنه. موقعی که این کار رو میکنی عملا داری یک جور مشروعیت رو زیر سوال میبری. من اول بیام سر بحث قانونیش، بعد بیام سر بحث سیاسیش. مثلا بحث عفو از کجا میاد؟ بخش دوم یا بگیم فصل دوم قانون اساسی که در مورد اختیارات قوه مجریه است، بند دومش در مورد اختیارات بزرگ رئیس جمهور صحبت میکنه. مثلا میگوید که فرمانده کل قواست فلان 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 و میگوید رئیس جمهور اختیار دارد در مورد جرم هایی که علیه ایالات متحده، یعنی جرم فدرال، کسی مرتکب شده او رو ببخشه. در همون زمان هم کسانی بودن موقعی که قانون اساسی ایالات متحده رو در اواخر قرن 18 می نوشتن، همون موقع هم کسانی بودن مثل آقای جورج میسن، کسانی که در واشنگتن یا ویرجینیا هستن. یک دانشگاهی هست اسم دانشگاه جورج میسن، ایشون یکی از پدران بنیانگذار این کشور بود. او خیلی مخالف بود با این قضیه، میگفت نه. از اون طرف یک کمپ دیگری بود. اگه بیان مقاله های فدرالیست رو و مخالفین اونها رو در همون حین تقنین قانون اساسی و تحقیر قانون اساسی بخونید، می‌بینید که طرفین صحبتاشون چی بود. طرف مقابل هم میگفت نخیر، این باید باشه که رئیس جمهور اگر دید تخطی هست مثلا و کسی به ناحق محکوم شده بتونه از اختیارات خودش استفاده کنه. در صورتی که همچین حق پاردن یا عفو به رئیس جمهور دادن 2 تا استثناء داره. در مورد پرونده‌های ایالتی نیست. دوم این که در مسئله استیضاح نیست. اگر
نماینده مجلسی، اگر قاضی فدرالی، اگر خودش استیضاح بشه نمیتونه عفو کنه. حالا بیام سر مسئله دوم، قضیه سیاسیش. چرا میگم این کاری که آقای بایدن کرد کار نادرستی بود و عملاً زیر سوال میاره مسئله قضا و قضاوت و مسئله محاکم رو در ایالات متحده. ببینید دادن عفو کار عجیب و غریبی نیست، نه. اگر هم قرار باشه معیار دروغ گفتن باشه که آقای ترامپ که کذاب الکذابینه. ولی مسئله اینجاست، شما موقعی که بارها و بارها سر یک همچین مسئله اومدی قول انتخاباتی داری و الان زیرش میزنی، مردم میان و به نیت شما، با حسن نیت شما سوال میکنن. بارها بودی که افرادی اعضای خانواده خودشون حتی پاردن کردن. باید اینی که میخوام عرض کنم، چرا میگم اعضای خانواده هر سال رئیس جمهور تعداد بسیاری آدمای زیاد عفو میکنه، به خصوص در دوره آخرشون و سال آخرشون یه زیادی رو عفو میکنن، به خصوص اون عفوهای قضایی خیلی شاید بگم حساس و جنجال برانگیز میذارن برای سال آخر. ولی بوده کارتر برادر خودش رو عفو کرد، بیل کلینتون برادر خودش راجر کلینتون عفو کرد، همین آقای ترامپ پدر شوهر دخترش کوشنر که الان هم منصوبش کرده برای سفارت امریکا در فرانسه، اون رو عفو کرد بعد اینکه در زندان هم بود و اینها. کسی نمیگه آرامش که رؤسای جمهوری آمریکا از این حق عفو استفاده نکردن حتی در مواردی برای اعضای خانواده‌شون مثل بیل کلینتون که بهش اشاره کردید، آقای ترامپ برای پدر آقای کوشنر. اما سوال بزرگ اینه که آقای بایدن بارها و بارها چه خودش چه سخنگوش در کاخ سفید ازش خبرنگاران به کرات پرسیدن آیا پسرش رو عفو خواهی کرد؟ گفت نه. آیا به رأی دادگاه تن در خواهید داد؟ گفت بله. درسته، شما این قبول داره حرف شما رو. این دقیقاً همون اگر آقای ترامپ همچین کاری میکرد الان از صبح تا شب بیچاره کرده بودن آقای ترامپ رو، ولی آقای بایدن میکنه و شما میگید خیلی اتفاقی عادی است. نه، شما مثل که فاکس نیوز رو نگاه نمی‌کنید. بنده همونجا هستم خیلی و نگاه می‌کنم و از صبح تا شب هم اتفاقا این کاری که آقای بایدن کرده رو فاکس نیوز، نیوز مکس و شبکه‌های دیگه‌ای که خوبی ایالات متحده که همه تیپ‌های مختلف رسانه‌های خبری خودشون رو دارن. مسئله موقعی که حزبی میشه، من اونقدر صداقت حقوقی خودم رو دارم که بیام بگم بله کاری که آقای بایدن کرده درست نیست، خلاف مشروعیت رو زیر سوال میبره. اصلا به نظر من سال‌هاست و اینم با ترامپ شروع نشد. ترامپ اینو خیلی بیشتر بهش سرعت بخشید، ولی حمله به سیستم قضا و قضاوت در این مملکت، کسی پرونده رو میوازه قبول نمیکنه، میاد قشنگ علنا دروغ میگه یا کلا میره مشروعیت دادگاه رو زیر سوال میبره. این کارو بارها ترامپ کرده. آقای بایدن هم همین کاری کرده، نکرده؟ در همین پرونده پسرش، در همین بیانیه‌ای که صادر کرده حرف از اینه که اگر پسر من نبود، اگر هانتر بایدن پسر من نبود با همچین پرونده‌ای روبرو نمیشد. اگه اجازه میدادید من جمله‌مو تموم کنم. و همین کارو دارن دموکرات‌ها میکنن و اگر قرار باشه که هر دو حزب بیان هر وقت پرونده رو میوازن بیان محکمه و قضاوت و قاضی رو زیر سوال ببرن، اون موقع کلا وزارت دادگستری، قضات فدرال و قضات ایالتی تبدیل میشن به یک بازیچه سیاسی. یکی از مهمترین ارکان دموکراسی رول آف لا یا حکومت قانونه. فقط این نیست که شما برید رأی اکثریت رأی اقلیت، اتفاقا حکومت قانونه که حقوق اقلیت رو از اون حفاظت میکنه. کاری که آقای بایدن کرد عملاً داره میگه من رأی دادگاه رو قبول ندارم، یا دادستانی که منصوب شد دادستان جمهوری خواه بود و اتفاقا کارش هم درست انجام داد. بله ایشون قشنگ اومده اون پول مالیات رو نداده، بله اومده در موقعی که اسلحه خریده در اون دروغ گفته. این دیگه در اون شک و شبهه نیست. به خاطر موقعی شما میاد این رو زیر سوال میبرید، دارید مشروعیت سیستم قضاوت رو زیر سوال میبرید. ترامپ بارها کرده، هر وقت هم میبازن یا میگن. آقای بایدن الان داره میکنه، هر دو اشتباه میکنن. سیستم قضایی یک مملکت، بخصوص مملکتی مثل ایالات متحده، سیستم قضایی مشروع هم داره ایالات متحده. آره 1001 ممکنه نقص هم داشته باشه، بالاخره بی نقص هیچی نیست، اما باز این سیستم قضایی بسیار کارآمده و اگر سیستم قضایی ما چه مدنی و چه جزایی بیاد زیر سوال قرار بگیره، قانون اجرا نشه، مردم به حکم قانون سر نگذارن، یا اجرا کننده قانون در مرتبه محلی مثل کلانتر یا پلیس، در مرتبه ایالتی مثل پلیس ایالتی، یا در مرتبه فدرال مثل پلیس FBI یا مقامات دیگه امنیتی و انتظامی فدرال بخوان هر وقت که رأی قاضی رو نخواستن از اون سر بپیچن، اون موقع کاملا هرج و مرج خواهد شد. پس میگم سابقه تاریخی دارد. کاری هم که آقای بایدن کرد کاملا قانونیه، همونطوری که ترامپ اومد
پدر شوهر نمیدونم جرد کوشنر رو عفو کرد قانونیه، ولی آیا کاری که صرفاً قانونی صرفاً درست نیست از لحاظ مشروعیت سیاسی؟ و اینکه به خصوص من پیش بینی میکنم تو این 1-2 سال آینده هم با انتصاباتی که ترامپ داره میکنه، مثلا خانم باندی رو برای وزارت دادگستری یا دادستان کل کشور، و بعدم کسی مثل کش پتل رو برای ریاست مهمترین سازمان هم ضد اطلاعاتی ایالات متحده و هم انتظامی ایالات متحده FBI میخواد منصوب کنه، کلا آدمای کادری که تو کار قضا هستن، در وزارت دادگستری هستن، زیر فشار خواهند بود. اگر ما بیایم همون کاری که سالهای سال بر اون انتقاد کردیم، بله ترامپ دستگاه قضایی رو موقعی که حتی علیش حکم صادر میکنه زیر سوال میبره، بعد شما همین کارو بکنید، موقع جو فرق اینها با ترامپ چیه؟ بازم میگم من اولا که بحث رو شروع کردم گفتم از کجای قانون اساسی میاد، سابقه تاریخیش چیست و چی نیست. ولی از همون اولم گفتم کاری که داره میکنه سیاسی است، اشتباهه و دارد سیستم قضایی رو عملا مشروعیتش زیر سوال میبره. کارهای اینطوری هم هست. به کلا میبینید مردم به صورت کلی رای دهنده، بخصوص رای دهنده ای که شاید تحصیلات قضایی نداشته باشه، هر روز دنبال مسائل سیاسی رو نگیره، ولی بالاخره گهگاهی نگاه میکنه میبینه اونهایی که دسترسی دارن به مناصب قدرت، اونهایی که دسترسی دارن به اونهایی که در صدر قدرت نشستن، خیلی راحت خلاف میکنن و عفو میگیرن. خیلی راحت موقعی که حکم علیشون صادر میشه مشروعیت دادگاه رو زیر سوال میارن و عفو میگیرن، یا میتونن با زدوبندی یا میتونن بالاخره با راههای دیگری که ممکنه برای اونها مشروع نباشه از دادن به قول معروف حساب پس دادن در برن. به این مشروعیت سیستم رو میاره زیر سوال. من اون چیزی که برام خیلی مهمه مشروعیت سیستم قضایی ایالات متحده است که سیستم کارآمدیه، هم سیستم فدرالش، هم سیستم ایالتیش و هم سیستم محلیش. کار هر دو اشتباهه و آقای بایدن هم دیگه لحظه آخری براش هم چیز سیاسی آخرین روزهای سیاسیشه، بعد از اون هم دیگه بازنشسته خواهد شد، آمد و فرزند خودش رو عفو کرد. جالب اینجاست، حالا خیلی سریع عرض کنم، برادر خود آقای بایدن هم اینجا یک پرونده‌ای داره، اونو هنوز عفو نکرده، حالا اونو عفو خواهد کرد در روزهای آینده یا نه باید ببینیم، ولی در اصل این کار خیلی جالبی نبود. ولی اینم داشته باشید اگر کسی میاد از یک طرف انتقاد میکنه اونقدر باید بی‌انصافی الاقل حقوقی رو داشته باشه که بگه بله اگه آقای ترامپ هم این کارو میکنه خیلی اشتباه میکنه، اگه آقای ترامپ هم حمله میکنه به سیستم قضایی یا سیستم رای انتخابات رو زیر سوال میبره یا میاد پدرزن دامادش رو عفو میکنه، اونم کار اشتباهیه. حداقل به این توافق میتونیم برسیم که استثنا پس وجود نداره، هر دوتا در واقع در یک موقعیت قرار گرفتن دیگه، چون خیلی‌ها میگفتن که آقای ترامپ یک موضوع استثنایی است که اینقدر دستگاه قضایی آمریکا رو زیر سوال میبره. فرصت کمی داریم، میخوام در مورد متن خود عفو هم ازتون بپرسم از منظر قانونی. نکته جالبی که خیلی هم بهش توجه کردن اینه که در بخشی از متن میگه برای اون دسته از جرایم علیه ایالات متحده که از سال 2014 یعنی 10 سال پیش تا الان مرتکب شده یا ممکن است مرتکب شده باشد یا در آنها مشارکت داشته باشد، شامل نه محدود به تمام جرایمی که متهم یا تحت تعقیب قرار گرفته. خیلی به نظر دست و دلبازانه است این عفو. چرا به نظرتون چنین متنی رو استفاده کرده؟ آیا نگران موارد دیگری در مورد پسرش بوده؟ نه، این متن عفو که میدن دقیقاً اگه متن فورد، پرزیدنت فورد که جمهوری خواه بود و اومد نیکسون رو عفو کرد، خدمت شبیه میگه free full pardon، یک عفو کامل آزاد و همه جانبه، بعد میره از عقب شروع میکنه، میگه از 1969 تا 1974 5 سالی که توی این مدت هر کاری میخواستن علیه نیکسون بیارن، نه این موقعی که میان عفو اینطوری میدن و برید متون عفوهای دیگر هم بخونید، خیلی موقع است که طرفی کار خیلی خطای یکباره‌ای کرده، مثلا مواد مخدر فروخته، حمل سلاح کرده، حالا یک فقره رو میان میبخشن، ولی عفو اینطوری که میدن مثل عفوی که فورد برای نیکسون داد، مثل عفوی که الان بایدن برای پسرش داده، میخواد یه کاری بکنه که دیگر طرف نتونه هیچ شکوایه نه کیفرخواست جزایی فدرال علیه اون طرف برای اون سالها بتونه بیاره. دیگه ایشون برای اون سالها از کیفرخواست فدرال کاملا قصر در رفت. عرضم بکنم آقای فرزاد، آقای بایدن ممکنه، حالا من اصلا قبول ندارم با حرف آخری که شما زدید، آره آقای بایدن خیلی اشتباه میکنه، دستگاه قضا رو زیر سوال میبره، ولی به مراتب کمتر این کار کرده تا موقعی که ترامپ هر وقت میبازه دستگاه قضا فاسده، هر وقت میبره خوبه، انتخابات میبازه انتخابات فاسده، انتخابات میبره، کلا سیستم موقع خوبه که به نفع ایناست. پس دعوا سر کیفیتش نیست، سر کمیتشه که چند بار انتقاد بکنن از دستگاه قضایی. فرصت نداریم بیشتر متاسفانه آقای آرامش.
ممنونم از شما. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید. برنامه رو با تظاهرات ضد دولتی در گرجستان که چند روزی است در جریان هست علیه تصمیم دولت برای نپیوستن به اتحادیه اروپا به پایان میبریم.